مردم عزیز ایران، بدانید و آگاه باشید علیرغم 46 سال هزینه دادن شما، بخشی از همین حاکمیت طراحی داره میکنه، داره گفتمان سازی میکنه، آلترناتیوی از خارج از کشور رو به شما داره معرفی میکنه، در درون ایران داره برنامه میذاره و تولیدات فرهنگی و نظری داره برای اینکه به شما بگوید شاهزاده رضا پهلوی آلترناتیو مهم و مناسبی است. بدانید و آگاه باشید این بخش در قدرت خواهد ماند. مهدی نصیری در برنامه چشمانداز تلویزیون ایران اینترنشنال مصاحبه داره و به طور موازی یکی از این کانال های یوتیوبیشون مال فردی به نام بیژن فرهودی با کسی به اسم اللهیار کنگرلو مصاحبه میکنه که ایشون گماشته یا منتسب از سوی رضا پهلوی هستن برای اینکه ققنوس رو تشکیل بدن. پس نزدیکی خیلی زیادی با شاهزاده شون داره. اللهیار کنگرلو و مهدی نصیری در 2 نقطه جهان تو مصاحبه با رسانه‌هایی که در دسترس دارن از یک چیز حرف میزنن. ببینیم اون موضوعی که مورد علاقه و هدف هر دوی این جناحین سیاسی هست چیه و چرا امروز شاهدیم که انقدر مهدی نصیری از آزادی بیان در ایران برخورداره. آیا این سفیدشویی سپاه نشون دادن اینه که در ایران آزادی بیان هست و هر کسی میتونه هر چی میخواد بگه یا دلایل دیگه ای داره؟ مجری برنامه چشمانداز آقای مهدی مهدوی آزاد گویی قرار هست سوالاتی که با هم تنظیم کردن بگه، ایشون لبخند بزنه، گاهن سر تایید تکان بده و سوالهایی رو که گویا از قبل با هم تنظیم کردن از مهمانش در ایران در تهران سوال بکنه. بیکفایتی خبرنگاری که موظف در اونجا چالشگر باشه رو اینجا میبینید. من به خودم جرئت میدم اینو بگم. مهدی نصیری اول میگه رفته بودم آرامگاه فردوسی و داشتم فیلم میگرفتم و مطرح کردم که این ساختمان توسط رضا شاه بزرگ بنیانگذاری شده و غیره. بعد مامورین اطلاعات منو گرفتن، رفتم حراست اطلاعات اونجا و 12 ساعتی در این بازداشت بودم و بعد از 12 ساعت برادران سپاه اومدن عذرخواهی کردن، گفتن این پروژه ما نبوده، هماهنگی نبوده. دقت کردین؟ یعنی سپاه پاسداران میاد اگه کسی اشتباهی گرفته شده باشه ازش عذرخواهی هم میکنن، توضیح هم میدن که حتما بسیاری از نزدیکان ایشون، بسیاری از مدیران ارشد، بسیاری از فرماندهان از این اوضاع ناراحتن و احساس میکنن این قابل تداوم نیست و عصبانیان و نگرانن. چرا کاری نمیشه؟ چرا اتفاقی نمیفته؟ ببین چجوری از سپاهی حرف میزنه، یه جوری هم میگن انگار اگه رفته باشه جنگ دیگه محاکمش نکنیم، دیگه ازش نپرسیم چند نفر رو کنترل کردی دستگیر کردی بردنشون زندان، چند نفر بودن که داشتن از خونه هاشون در میرفتن تو جاده ها گرفتینشون تحت عنوان کنترل اسلحه برای دشمن داخلی، چون در جنگ هستیم. خیلی از جوانان این تاریخ رو نمیدونن. خیلی ها فکر میکنن 8 سال جنگ ایران و عراق سربازان و پاسداران و تمام نیروهای نظامی رژیم داشتن واقعا برای حفظ مرزهای کشور می‌جنگیدن. بخونید ببینید در همون سالها به بهانه جنگ چه کشتار و فقر و سرکوبی رو به مردم تحمیل کردن و با صدای بلند گفتن جنگ برکته. به صرف جبهه رفتن کسی رو قطعا محکوم و متهم نمی‌کنه، ولی اگر به قول مهدی نصیری کهنه سرباز خادم نظام باشن بعد باید مورد پاسخگویی قرار بگیرن. و ادامه میده میگه در تمام اون ساختمان
نیروی انتظامی که منو میبردن، اینا با من همه احساس همدلی میکردن، همه این نظامیون. و یکیشون اون آخر اومد آهسته از من پرسید، در گوش اشاره نمیدونم ایشون اصلا تو اون ساختمون بدون مأمور رفت آمد میکرده و غیره، از من پرسید که نگرانم که در آینده با ما چه خواهند کرد و من به او قول دادم که هیچ خشونتی در کار نخواهد بود. ببینید از زبان خودش به هیچ وجه قرار نیست که با نیروهای نظامی، حتی بسیجی، حتی سپاهی که دستشون به ظلم و خون آلوده نباشه و شاکی خصوصی نداشته باشن، حتی سردارانی که جنایت نکرده باشن و دزدی نکرده باشن، قرار به خشونت نیست و از این جهت شما خیالتون راحت باشه. شما نصیری اول برادری خودتو ثابت کن، بعد تقاضای ارث کن. شما به عنوان مباشر فرهنگی سیستم جنایت پاسخگو هستید. عذرخواهی و پذیرش اینکه در جایی محاکمه بشید به شما هنوز مسئولیت از مجازات نمیده و رفع اتهام از شما نمیکنه. شما در مقامی نیستید که به کسی قول بدهید که او دستگیر نخواهد شد، مجازات نخواهد شد و غیره. بعد هم انقدر واژه خشونت رو در مقابل عدالت و محاکمه و پاسخگو کردن مسئولان و آمران جنایت نذارید. گویی شما همه مخالفین خشونت هستید و معینا خواهان انتقام. چه تصویر دروغینی داریم به مردم ارائه میدیم. کسانی که سالها با جمهوری اسلامی کار کردن، نماینده خامنه‌ای بودن، امروز اومدن برای ما از عدالت انتقالی حرف میزنن. اللهیار کنگرلو ازش سوال میکنه مجری که شما اگر مشاور شاهزاده میبودید به او چه میگفتید برای آینده؟ من این طرح قبلا بهشون دادم، به طور عمومی هم بهشون دادم. بهشون گفتم که ایشون باید دولت در تبعید تشکیل بدن و هیچ کسی در میان اپوزیسیون صلاحیت اینی که دولت در تبعید تشکیل بده بیشتر از شاهزاده نداره. بهشون گفتم که دولت تشکیل دادن با جبهه تشکیل دادن با شورا تشکیل دادن بسیار فرق میکنه. خود نام به طور کلی یک مسئولیتی و یک هیبتی رو با خودش حمل میکنه. این دولت وقت دولتی که شما تشکیل بدین از اسامی باید از وجیه المله ترین ایرانی ها که در رشته‌های خودشون تخصص دارن باشن. این دولت باید به طور روزانه به شما گزارش بدن. این گزارش ها هست که به وسیله متخصصین به شما ارائه میشه، هست که شما در هر زمینه‌ای به شما ابزار توانمند کننده به شما میده که موقعی در مورد اقتصاد صحبت بکنید مثلا از حرفای دکتر حسن منصور دارین نقل می‌کنید، موقعی دارید درباره سیاست صحبت می‌کنید مثلا از حرفای مثلا یک کسی که فلسفه سیاسی در بهترین دانشگاه‌های دنیا داره تدریس می‌کنه صحبت می‌کنید. همینطور در رشته‌های دیگه. نخست وزیر دولتی که ایشون تاییدش می‌کنه و منصوبش می‌کنه، این نخست وزیر باید به طور روزانه به ایشون گزارش بده. می‌بینید قرار دولت در تبعید تشکیل بدن. شما میدونستین؟ من نمیدونستم. فقط اینجا موندم که صندوق رأی کجا رفت. خب نمیشه که در مملکت ترجمه هرچه رو وحشت باید یه عده‌ای کنترلش کنن. خب آره باید دولت تبعید داشته باشن. دولت در تبعید نه، دولت در تبعید داشته باشن که تا مردم اعتراضاتشون اوج پیدا کرد، جمهوری اسلامی سرنگون شد، اینا این دولت تبعید رو بیارن سر کار. آقای اللهیار کنگرلو در ادامه میگه شاهزاده تو همین مصاحبه یک اصطلاحی رو به کار برد که خیلی جالب بود. گفت تیم من با تیم ترامپ تماس گرفته. ببین ایشون حالا اسم دولت خودشون رو گذاشتن تیم من. دقت کردین پیشنهاد آقای کنگرلو برای دولت در تبعید اجرا شده دوستان. اصلا من فقط نگرانم این بود که جمهوری اسلامی سرنگون بشه، ما دولت نداشته باشیم. الان حل شد. سخنگوی دولت هم امیرحسین اعتمادیه، دانش آموخته بچه مسلمان انجمن اسلامی بود یا تحکیم وحدتی بود، کدومی که بود یادم نمیاد، ولی مهمه؟ نه. الان از مشاورین سیاسی شاهزاده است امیرحسین اعتمادی. بقیه اسامی رو به اون میگیم. من خیلی هیجان دارم واقعا. علیرضا کیانی مسئول ساواک و امنیت ملیه یا سعید قاسمی نژاد؟ ممکنه که ایرج مصداقی هم الان کاندید مناسبی باشه. راستی زنم داریم تو کابینتتون. نمیشه که
بعد از جنبش زن زندگی آزادی یه دونه زنم نذاری، یه دوتایی بذاری. وقاحت این جماعت اینه که کتمان میکنن که برای قدرت و رسیدن به ثروت دارن کار میکنن. فعالیت سیاسی نیست، دارن کار میکنن. و اگه امروز جلوشون رو نگیریم، اگه امروز تحریفی رو که دارن از تاریخ میکنن رو برای مردم و به خصوص برای جوان روشن نکنیم، 45 سال دیگه تو همین وضعیتیم. جامعه ایران هم در همین وضعیت. خب ببینیم ترکیب این دولت در تبعید چیه و چشمانداز رو روی کردش برای آینده ایران چیه. مجری برنامه بیژن فرهادی از آقای کنگرلو سوال میکنه که آیا فکر نمی‌کنید این آقای نصیری، یعنی شما معتقدین مهدی نصیری واقعا اعتقاد داره به اینجا، بعد آخه نمیگیرنش، چه اتفاقی براش نمیفته؟ آقای کنگرلو در پاسخ میگه آقای نصیری آنچه که من شنیدم اینه که ایشون از طرف یک عده‌ای از روحانیون ناراضی حمایت میشن. کسانی که از ایشون حمایت میکنن که الزاما خامنه‌ای و روحانیون طرفدار او نیستن. روحانیونی هستن که انقدر قدرتمندن که خامنه‌ای نتونه در مقابل اینا بیسته، ولی انقدر ضعیف هم هستن که خودشون نتونن بیان علنا اینو اعلام بکنن. دستی پشت این آدمی گذاشتن که این حرفا رو بزنه و این حرفا که زده شد اون وقت بتونن در گذار به یک ایران دموکراسی اینها ادعا بکنن و اعلام بکنن که ما نقش خودمون رو از این زمان به بعد به این شکل برای کمک به گذار انجام دادیم. دقت کردین چی شد؟ اصلا باور نکردنیه. یعنی چی دوستان؟ یعنی ما با بخش قوی از حاکمیت روبرو هستیم که متحد رضا پهلوی است. واو، باور نکردنیه. اینا آدم ها رو به خاطر اینکه مثلا عموشون یه موقعی پاسدار بوده دارن افشاگری میکنن علیهشون، ولی با همونا دارن میرن بسازن برای اینکه قدرت بگیرن. یعنی شما فردا داد زدین تو خیابونا گفتین یادتون باشه نصفشو اینا قبول دارن، نصفی از دولت قراره بمونن که اینا اصلاح طلب‌های برگشته هستن. نصفی از نزدیکان حاکمیت باید بمونه، از مقامات مهم کشوری و لشکری و غیره بمونن، به شرط اینکه تحت فرمان شاهزاده حرکت کنه. یعنی آیا بین اینا هستن کسایی که زندان ساختن، طرحشو دادن، جزوهای ایدئولوژیک شیوه‌های بازجویی نوشتن، کشتن، تیر زدن، دستور فرمان دادن، تو شورای شهر مشورت کردن در اونطوری که چجوری حجاب زنها رو کنترل کنن و اینا هم هستن؟ یا ملاهایی بودن که خرافات و مذهب رو تو ذهن این مردم کردن تا بتونن بهشون حکومت کنن؟ کیان اینا؟ کیان اونایی که پشت آقای مهدی نصیری دارن آماده میکنن خودشونو برای اینکه در آینده مورد پاسخگویی و پرسشگری قرار نگیرن؟ چون میان میگن ما یادتونه ما موقع آقای نصیری که میاد حرف زد ما پشتش بودیم. آقای نصیری میتونه بلیت بفروشه از همین حالا. اما نامه میخواید من براتون می‌نویسم. پس بخشی از اصلاح طلبان ورشکسته، رانده شده از دولت اما صاحب قدرت اقتصادی، صاحب قدرت شبکه هاشون در داخل، پشت مهدی نصیری هستن. این حرفا رو 2 سال پیش من زدم و گفتم اینا با بخشی از سپاه میخوان همکاری کنن، اما اعتراف میکنن
که فکر نمی کردم این بخش موجود در حاکمیت ایران، بخش اصلاح طلبش، مورد نظر آقایون بوده برای مذاکره. وقتی میبینید که چطور یک مثلث شوم داره ایجاد میشه در روزهایی که جامعه آماده انفجاره، نگران باشید. ما میبایستی در عرصه نظری، اگر ما دولت در تبعید نداریم و نمیخواهیم داشته باشیم، باید در عرصه نظری اما متحد و منسجم عمل بکنیم. لازم نیست وحدت کلمه داشته باشیم. مهمه که در مقابل این جو پروپاگاندای وسیعی که ایجاد شده، یادتونه یک نوار در سال 56 از مصاحبه BBC با روح الله خمینی دست به دست گشت و او را تبدیل به رهبر سیاسی کرد. رضا پهلوی مشخصات زیادی داره، من جمله شناخته شدگیش، من جمله فرزند محمد رضا پهلوی بودن، من جمله داشتن میلیون ها دلار از ثروت جامعه ایران برای زندگی و رشد بسیار ریلکسش. حواسمون باشه که سوال بکنیم، پرسشگری بکنیم و فکر نکنیم اجازه دارن ما رو مرعوب به این بکنن که کسایی که امروز میان و علیه نظرات یا عملکرد این جریان حرف میزنن دارن خدمت میکنن به رژیم جمهوری اسلامی. فکر میکنن سابقه من در مبارزه علیه جمهوری اسلامی برای بسیاری از شما روشن، اما میخوام یه سابقه و تاریخی هم داشته باشم در تو گفتن حقیقت در زمانی که گفتن حقیقت کار ساده‌ای نبود. ولتاژ رو دنبال کنیم، برای دوستاتون بفرستیم، نقدش کنیم و مهمتر از همه دوستش داشته باشیم.